بچه‌ها سلام، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. ما این جلسه در قسمت 9 از فصل 5 خودمون در این بخش از فصلمون هستیم و موضوع این جلسه ما اصل تحقق هزینه است. در این جلسه می‌خوایم اصل تحقق هزینه رو به تعریفش بپردازیم، بررسیش کنیم، مزایاش رو ببینیم، ویژگیاش رو با هم دیگه مرور کنیم. اصل تحقق هزینه. بر اساس اصل تحقق هزینه ما تمامی هزینه هایی که در کسب و کارمون اتفاق میفته رو باید در زمان وقوع و تحمل شناسایی کنیم. دقیقاً مثل اصل تحقق درآمد میمونه، فقط میاد هزینه ها رو بهش اشاره میکنه. زمان پرداخت وجه بابت خرید کالا و خدمات توسط مشتری ملاک ما برای ثبت نیست بچه‌ها. ملاک اصلی تحویل کالا و خدمات هرچند که مبلغی پرداخت نشده باشه. یعنی ما اگه کالایی رو تحویل گرفتیم، اگه خدماتی رو از تامین کننده تحویل گرفتیم، هرچند پولش رو نداده بودیم، باید هزینه اون کالا و خدمات رو بیایم شناسایی بکنیم توی سیستم. بچه‌ها اصل تحقق هزینه هم مثل اصل تحقق درآمد باز میاد در راستای تایید فرض تعهدی برای ما چارچوبای دقیق‌تری رو مشخص میکنه و در واقع میاد همون صحبت‌های فرض تعهدی رو به صورت کاملتر تکرار میکنه. و یه نکته دیگه، شاید بپرسید این اصل تحقق هزینه رو از کجا آوردی؟ من توی اینترنت که زدم چیزی در رابطه با اصل تحقق هزینه ننوشته بود. بچه‌ها منابع فارسی خیلی این اصل رو مورد بررسی قرار ندادن، ولی ما یه جایی داریم به اسم GAAP یا Generally Accepted Accounting Principle، اصول پذیرفته شده حسابداری، که شما میتونید تو گوگل همون GAAP رو سرچ بکنید و اصلهای یعنی اصول پذیرفته شده حسابداری رو با منبع اصلی خودشون مطالعه بکنید. هرچند که حالا نبود این اصل و بررسی نکردن این اصل تو منابع فارسی هم خیلی چیز مهمی نبود، چون از فرض تعهدی کامل اومده باز این موضوع رو پوشش داده. ولی از اونجایی که من میخواستم دوره کامل باشه، خب یه سری هم به منابع خارجی زدم، براتون اصول رو یه بررسی دقیق تری هم انجام دادم. اصل تحقق هزینه یه سری مزایا هم داره. مزایاش دقیقا شبیه همون اصل تحقق درآمده. در واقع شفافیت بیشتر در گزارشات مالی، وجود آمار و گزارشات از هزینه‌های پرداخت شده و نشده، ثبت بروز هزینه‌ها و استفاده از گزارشات درآمد برای استفاده کنندگان میتونه از مزایا باشه که عیناً همون مزایای تحقق درآمده. بخوام براتون یه ذره موضوع بازترش کنم، در واقع ما در اصل تحقق هزینه اگه هزینه ها رو ملاکمون رو پرداخت در نظر بگیریم، مثلا فرض کنیم ما فروردین ماه یه هزینه‌ای برامون ایجاد شد 10 میلیون تومان و قرار شد که مثلا مهر ماه ما پولش رو بدیم. ما تا مهر تو سیستم حسابداری اون هیچ اطلاعاتی از این هزینه ثبت نمی‌کنیم. از زمانی که مهر ماه داریم پرداختش رو انجام میدیم، همون موقع میام شناسایی و پرداختش رو میزنیم. و اگه از فاصله فروردین ماه تا مهر ماه ما یه گزارش از هزینه‌هامون بخوایم بگیریم، این هزینه هیچ جا منظور نشده و این واقعاً اتفاق خوشایندی نیست، چون زمانی که ما از یه سیستم حسابداری داریم گزارش میگیریم انتظار داریم که همه چی به روز ثبت شده باشه و اگه این اصل رعایت نشه، خب ما 6 ماه اطلاعات نداریم تا زمانی که پول اون هزینه رو بدیم و شناساییش بکنیم و این اتفاق جالبی نیست. پس میایم چیکار میکنیم؟ اگه هزینه‌مون فروردین ماه اتفاق افتاد و قرار شد مهر ماه پولشو بدیم، هزینه رو فروردین شناسایی میکنیم، بدهکار میشیم به تامین کننده و در مهر ماه پولشو میدیم. اینجوری هر موقع بیایم سیستمو چک کنیم میبینیم که یه هزینه تو فروردین داشتیم و میتونیم حتی بفهمیم این هزینه تصفیه شده یا تصفیه نشده. اینطوری میتونیم چقدر اطلاعات شفافتر و بهتری بگیریم. اما یه مثال با هم بریم در رابطه با اصل تحقق هزینه. مثال اول میگه شرکتی در تاریخ 1/5 برای نوسازی فضای ساختمان اقدام به بازسازی و اقدامات عمرانی میکنه. با شرکتی قرارداد مربوطه رو میبنده و مبلغ نهایی پروژه 800 میلیون ریال به توافق میرسه، به توافق طرفین میرسه
مبلغ 100 میلیون ریال هم بابت پیش پرداخت به پیمانکار پرداخت میشه و تاریخ پروژه 14/8/402 توافق میشه. بچه‌ها ببینین در تاریخ 1/5 مبلغ 100 میلیونه پرداخت میشه، ولی 14/8 قراره که شروع اون پروژه اتفاق بیفته. ما هزینه نوسازی رو در چه تاریخی باید ثبت بکنیم؟ خب این اصل اولش ما گفت ملاک پول نیست، ولی باید پول رو هم اینجا ثبت بکنیم. میدونید دیگه ملاک پول نیست. پولی که دادیم، اون 100 میلیون ریالی که دادیم، ملاک ما برای ثبت شناسایی نیست. ولی خب ما باید تو حسابداری همه چی رو ثبت بکنیم. اون 100 میلیون رو کجا ثبت میکنیم؟ تاریخ شروع پروژه رو میذاریم 14/8، ولی اون پول هم که دادیم همون 1/5 باید به حساب پیش پرداختمون ببریمش. حساب پیش پرداخت یعنی این که ما یه خریدی قرار انجام بدیم و یه قسمت از پولش رو دادیم، ولی هنوز اون کالا خدمات مد نظرمون رو از تامین کننده نگرفتیم. پیش پرداخت یعنی پولای پرداخت شده ما و در ازاش خدمات و کالایی دریافت نشده، و از اونجایی که نشده پیش پرداخت یعنی طلب ما از تامین کننده. حالا چه طلب به صورت ریالی بخواد به ما پسش بده یا بخواد کالا خدماتمون رو بهمون پس بده. اینم از اصل تحقق هزینه. در قسمت بعدی اصل تحقق درآمد رو داشتیم. در قسمت بعدی حالا اصل تطابق هزینه با درآمد رو داریم، موضوع جدیدی که قراره با هم دیگه بررسی کنیم. دعوت میکنم که در قسمت بعدی همراه من باشید. بچه‌ها همچنین اگه از ویدیو خوشتون اومد، در کانال یوتیوب، اینستاگرام، گروه تلگرام، کانال تلگرام، وبسایت حساب تیوب میتونید ما رو دنبال کنید. همچنین دعوت میکنم که یوتیوبمون رو سابسکرایب کنید. همراهی شما باعث دلگرمی ماست. و اگه از ویدیو خوشتون اومد، اگه نظر، پیشنهاد، انتقادی داشتید، خوشحال میشیم که نظرتون هم برای ما در بخش کامنت ها چه داخل یوتیوب چه داخل وبسایت قرار بدین. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.